من گفت 3 دختر چون زیر خاک دیگه 2 تاش پروان ندارم. دختر سیوم گفت وقتی دست گرفتم صحرا میرفتم دخترچه ناز میکرد که با پدر استراحت برام. وقتی گفت قبرشو میکردم خاکا در ریشای ما میشستیم میامد از ریشای ما جدا میکرد. وقتی موندمش گفت به چیزی وزبین زدم ناله کرد. گفت پدر جان من چی گناه کردم که این معامله را نسبتی من میگه همیشه قصه آمد. رسول الله گفت باری دیگه قصه تایسر کن. هر رو در مسلمان نمیشه که آتش جهنم تو انتظار، لیکن اسلام توی کارا را از بین بود. ببین رسول الله را چگونه درس میده. روز میگه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم قریب پیش از وفاتش بود، میگه بالای منبر برآمد از همه بخشش بود. گفت اگر کسی را ماهجا گرفته باشم سخنی ناجا گفته باشم مرا ببخشه، اگر دعوا داشته باشه بیاید. میگه ابوبکر گریه میکرد، خالد ابن ولید گریه میکرد، همه گریه میکنن. یک صحابه دست برداشت گفت انا یا رسول الله ما بالای تو دعوا دارم. رسول الله گشتن نگاه کردن حضرت عکاشه است. گفتن انت یا عکاش، ای عکاشه تو بالای ما دعوا داری؟ گفت بله من بالای تو دعوا دارم. گفت یاد داری من گفتم 70,000 امتی ما به حساب و حسد جنت میروه، حدیث یادت هست؟ گفت بله. گفت تو خواهش کرده بودی که رسول الله دعا کن من از همون جمله شم، من در حق تو دعا کردم و دعای من در حق تو قبول شد، با وجود همین تو بالای من دعوا داری؟ گفت بله. رسول الله نمیمونم که دعوام تا قیامت برای در دنیا برابر کنی. او من نسبتی تو چی کار کردم؟ گفت یه روز مرا بدخیاق زده بودی، همون تیاخه بیار که من تر بزن تا برابر. میگه فضل ابن عباس گریه میکنه باشه حضرت عباس که بیا مرا بزن. نگفت رسول الله مرا زده بود من رسول الله را بزن. حضرت گفت تیاخه بیارید بتونید. تیاخه دارن. حضرت از جاش خیست. گفت حضرت وقتی مرا زده بودی شکنی من نمایان بود کرده به بالا تا برابر شد. وقتی میگه برابر شدم تیاخه پرتاف رفتم تا حبیب خدا را آغوش کرد. رسول الله گفت عکاشه برای چی کار کرد؟ گفت این سخنها فهمیدم که ما قد خداحافظی میکنیم و حدیث بیاد آمد که اگر بدن در بدن رسول الله برسه آتش جهنم براش حرام است. گفتم یک بارک آغوشت کنیم که از آتش جهنم خلاص شد. ببین صحابه را ببین. ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنه میفرماید گفتم همین روز من خدمت رسول الله را میمونم. رسول الله میگه داخل یک باغ شد. چند لحظه بعد میگه حضرت ابوبکر اومد خواست بود رایا رفتم گفتم من پاسبان رسول الله هم. اول رسول الله را بپرسم اجازت میده؟ گفتم حضرت جان ابوبکر آمد است بیاید. رسول الله گفتن فسلمه فبشره بالجنه، برای ابوبکر مرا سلام بگو بگوش که جنتی هست. میگه آمد از این پهله است. چند لحظه بعد حضرت عمر آمد رفتم از رسول الله اجازت گرفتم. گفت فسلمه فبشره بالجنه، سلامش بگو عمر ما جنتی هست. عثمان آمد، علی آمد. حضرت ابو موسی میگه خدایا همون روز همه رفیقام کاش که می آمدن تا همش جنتی را میفهمیدن و خبر توش از زبان مبارک میشد. و همین خاطر پدر حال هم غنیمت است. حال هم غنیمت است. دوستهای پدر حتی عایشه مادرمان رضی الله تعالی عنها میفرماید روز فتح مکه شد میگه نگاه کردم رسول الله به یک کمپیرک میگه 1 ساعت زیاد صحبت کرد. چند لحظه بعد ایستادم میگه ریداش پرتاف اون مادر گفت در بالای ریدای ما بیش. عایشه مادر میگه حیران شدیم که این کمپیر کی باشه که رسول الله این قطیش گپ میزنه. وقتی آمد گفتم حضرت جان کی بود؟ گفت این دوگانی هم رحمتی عائله هم بود، دوگانی رحمتی خدیجه بود. که عایشه مادر میگه هر روز در خانه ما اگر گوسفند میکشتن یه لینگ گوسفند برای دوگانه‌های همسرش رای میکرد. بعد میگه عایشه که اگر تو رشک نگیم غیرتش بلندی کرد. گفت حضرت جان خدا از یک کمپیر گرفت از اون بهتر یک دختر داد، حال هم یاد امورا میکنی. گفت هرگز این سخن نگو. اولین کسی به من ایمان آورده خدیجه است. اولین کسی که تمام مالش در راه الله سرپرست خدیجه است. نگو گفتی سخن. در حال عایشه میگه گفت خدایا از غضب تو و از غضب پیغمبرت به تو پناه طلبم. احترام کنیم مخلوقای خدا قدر کنیم.
اگرچه در نزد ما به قدر باشن، در نزد الله قدر. کسی را کمبودی دیدن حکمش نکنیم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه کمبودی را دیدی تغییر بده، حکم نکن، فلیغیره میگه. همین خاطر خداوند از ما و شما پدر و مادر گذاشته باشه، خدا رحمت و مغفرت. تا حال اگر در درون قبر سوال و جواب داشته باشن، خدا سوال و جواب رو براشون آسان. اگر قبرهاشون چای دوزخ باشه، باغ جنت. اگر تاریک باشه، روشن. اگر پدر و مادرمون حیات است، خداوند بالای سرمون همچون سایبانی سر نگهبان. اهل و عیال و فرزندانمون سبب زیبایی زندگانی دنیا و سبب افتخار روز قیامت نصیب بگردان. خدایا در این دنیا رفیقی با پیغمبرت نصیب نکردی، پیروی هم نصیب. خدایا صحابه ها می رفتن نزد رسول الله شکایت میکنند، اما امروز رسول الله نیست، ما شکایت به تو میکنیم. اگر در جنت دیدار تو نباشه و رضای تو و دیدار پیغمبرت و شفاعت پیغمبرت نباشه، ما در جنت در کار نیست. خدایا پیغمبرت آرزو کرد که کاش ما را میدید. اگر پیغمبرت میدونست که ما این قد گناه میکنیم، شاید آرزوی دیدار ما را نمیکرد. خدایا با آرزوی حبیبت ما را نصیب. خدایا کاری تو به حکمت نیست. اگر رسول الله حالا وجود می داشت، شاید چشمای ما طاقت تماشاش نداشت، شاید قلبمون از حرکت میماند. خدایا روز قیامت ما را چشم بده، قلب بده که طاقت دیدار خودت حبیب می داشت. خدایا این وطن عزیز ما را از جمیع آفتهای آسمانی و زمینی در پناه اسمت نگهبان. از که بچهای در سرحدا هستند، خدا به حال و رحم بکن. مسئولین دولت را از زینه پایان تا زینه بالا، خصوصا رئیس جمهور، رئیس شهر، رئیس ناحیه و محله ها را باز هم عدل و انصاف، نیکبختی و بردباری را به سوی قوم و ملتشون زیاده بگردان. خدای عید از ما مبارک بگردان. تا عید آینده صحت و سلامت، صحت و سلامت خدای برای ما نصیب بگردان. حاجیایی که از تمام وطن ها رفتند، خصوصا حاجیای وطن ما را خداوند حجاشون قبول، سعیشون مشکور، دعاشون مقبول، صحت و سلامت آمدن به وطن پروردگار نصیب بگردان. و صلی الله و سلم علی سیدنا محمد صلی الله علیه و سلم والحمد لله رب العالمین برحمتك. السلام علیکم و رحمت الله.